با کمال وقاحت جلو روی من میگی چشمت دنبال یک نفر دیگه است؟ حالا کاش یک آدم حسابی بود، یک نجار. چقدر هم که تو از آبروریزی میترسی. با سلام به همراهان جان کانال داستان‌های کوچه. امیدوارم هر کجای این دنیا که هستید حال دلتون عالی باشه. رمان بامداد خمار، قسمت 7. از دامنه‌های البرز بازگشته و چند تایی کپک زده بودند. عموجان گفت برای محبوب. من کپک می‌خواستم چه کنم؟ حیوان‌های بی‌نوا را آش و لاش کرده بودند. فقط یک کف دست گوش داشتند. کپک سرم را بخورد. عجب معرکه‌ای گیر کرده بودم. رفتار منصور از همه بدتر بود. دست پاچه بود. خجالت می‌کشید. گاهی مرا شما صدا می‌زد. گاهی مثل ایام طفولیت تو خطابم می‌کرد. به من دوغ تعارف می‌کرد. برایم برنج می‌کشید. به خواهرهایش تشر می‌زد که برای من جا باز کنند. آن بیچاره ها هم که هر کدام یک طرف من نشسته بودند، از هر طرف نیم متر برایم حریم گذاشته بودند. هر وقت نگاهش نمی کردم می دانستم به من خیره شده و وقتی رو به سویش می کردم سرخ می شد و به سرعت به سوی دیگر نگاه می کرد. در دل می گفتم آنقدر به او بی‌اعتنایی می کنم تا خودش از رو برود. چه خبر است؟ با این همه از حق نگذریم. جوان رشید و برازنده و خوشقیافه‌ای بود. در ادب و متانتش هم جای ایرادی وجود نداشت. و وقتی به همه اینها ثروت سرشار عموجان و القاب او هم اضافه میشد، روشن میشد که چرا همه دخترهای دم بخت آرزوی ازدواج با او را دارند. همه الا من. به چشم من او مثل مار بود. از دیدنش حالم منقلب میشد. چندشم میشد. این هم از وقت سیاه من بود که او این همه خوب بود، که من این همه بد بودم، که هر کار میکردم در دلم جا بگیرد. نمیشد. بعد از ناهار به پشتی تکیه داد. گهگاهی وقتی مطمئن بود کسی متوجه نیست، زیر چشمی نگاه هم میکرد و لبخند میزد. لبخندش زیبا بود و به چشمهایش فروغ میبخشید. واقعا مرا میخواست. نمیدانم از کی. هرگز نگذاشته بود چیزی بفهمم. آن روز این موضوع را خوب میفهمیدم و از درک آن رنج میبردم. انگار نگاه‌های تحسین‌آمیز او همچون تیری بر سر و پای بدنم مینشست. آنچه بیش از همه مرا خشمگین میکرد این بود که او تصور میکرد من نیز نسبت به او احساس تمایل متقابلی دارم. شاید هم با شدت بیشتر و پر حرارت‌تر. معتقد بود که باید هم این طور باشد. جای هیچ سوال و گفتگویی نیست و غیر از این هم نباید باشد. فکر می‌کرد با خواستگاری کردن من منتی بر سر من گذاشته و پاسخ مرا نشنیده مثبت تلقی می‌کرد. این خودپرستی و اعتماد به نفس او بیش از هر چیز برایم زننده بود. نزدیک غروب یک تخت برای پدرم و عموجان زدند و روی آن را نیز با گلیم پوشاندند. بساط کاهو، سکنجبین، حلیم و بادمجان، میوه و چای و قلیان و البته آجیل برقرار بود. زنها روی زمین نشسته بودند. زنمو خود پای سماور بزرگ زغالی قرار گرفته بود و چای میریخت. هر استکان کمرباریک را در نلبکی دور طلایی در سینی‌های کوچک برنجی با یک قندان بلور یا برنجی کوچک که چند عدد قند در آن بود قرار میداد. خجسته و بچه‌های عموجان همگی مشغول دویدن و شیطنت بودند. قنداق منوچهر را باز کرده بودند و زیر او پارچه آغشته به موم به عنوان مشمع قرار داده بودند و روی آن 2-3 تا از کهنه‌های او را انداخته بودند تا همه جا را خیس نکند. تاق باز خوابیده بود و روی پایش ملافه نازکی بود که از فرط دست و پا زدن او به شوق بچه‌ها جمع می‌شد و مرتب کنار می‌رفت و منوچهر از ذوق جیغ می‌کشید. پدرم با محبت تمام دوباره ملافه را روی پای او می‌کشید و می‌گفت خجالت بکش پسر. و عموجان می‌خندید. چه خانواده خوشبختی بودیم. چه صحنه زیبایی بود. اگر خداوند بر من رحمت می‌آورد و عقل را بر وجودم حاکم می‌کرد، چقدر از سعادتی که در شرف به دست آوردن آن بودم خوشحال و شکرگزار می‌شدم. ولی سرنوشت دیگری برایم رقم زده شده بود. خودم آنجا بودم.
ولی دلم جای دیگر. خجسته دوان دوان با یکی از دختر عموها از راه رسید. خجسته گفت بیا محبوب، بیا آهو رو ببین، نمیدونی چه چشایی داره، خیلی قشنگه. دختر عمویم گفت 2 خرگوش هم داریم، خیلی تماشا داره، پاشو بیا دیگه، تنبلی نکن، بیا ببرم نشونت بدم. پسر عموی کوچکم به 2 خواهرش اشاره کرد و گفت 2 گاو هم داریم. خواهرش توی سر او زد و خندید. گفتم الان حالشو ندارم، باشه برای بعد. هوا اندک اندک رو به تاریکی می رفت و خدم چراغ بادی روشن می کردند. زن عمو گفت حالا که شب شده، فردا با منصور جان میرن تماشا. سپس خنده‌ای کرد و افسود البته با اجازه آقا جانش و نازنین خانم. پدرم به زور لبخندی زد و مادرم از ته دل، زنی که دخترش می رود تا عروس شود، خندید. از نگاه منصور فهمیدم که چقدر آرزو داشت شبانه به گردش برویم. بیچاره از دل من خبر نداشت، نمیدانست میل باغ و گشت و گذار را ندارم، دل و دماغ ندارم. آن شب دوباره تا صبح در اتاقی که با مادرم، دایه و خجسته و منوچهر در آن خوابیده بودیم نقشه می‌کشیدم. فرصتی را که از خدا می‌خواستم زن عمو در دامنم انداخته بود. پس شاید خداوند با من بر سر لطف آمده باشد. شاید بر من دل سوخته ترحم کرده. من در چه فکر بودم و منصور در چه خیالی؟ دایه جان از توی رخت خواب گفت محبوب جان، خدا سفید بختت کنه. شانس آوردی ننه. بدت نیاد ها. ماشاءالله پسر عموت مثل شاخ شمشاده. بدم می آمد. ولی به روی خودم نمی آوردم. پشت به او کردم و جواب ندادم. خجسته می خندید و مادرم با لفظ کودکانه با منوچهر که هنوز بیدار بود و میل بازی داشت صحبت می کرد. از لحن صدایش، طرز رفتارش و روش صلح‌جویانش فهمیدم که چقدر شاد است. بادایی هم عقیده بود. مادرم مثل این که فراموش کرده بود من چند ماه از طغیان کردم و هر شب و هر روز پا در یک کفش کردم و نجار محل را می خواهم. مادرم می گفت شیرینی پختن 1 هفته طول می کشه. از طرفی هم هوا رو به پاییزه. دلم می خواست زودتر بجنبیم بلکه بشه توی حیاط میز و صندلی بچینیم. امروز صبح زود زن عمو یواشکی 1 انگشتر به من نشون داد. نگینش به اندازه 1 ناخن شسته. گفت گذاشته بودم برای زن منصور. میپسندی یا نه؟ خیلی آرزو دارن. میخواد برای عروسی پسرش سنگ تموم بذاره. اونم بدتر از من همش حول تهیه تدارک عروسی رو داره. حق هم داره. کم کم دل من هم به شور افتاد. خونم را میخورد. مادرم به در میگفت یعنی دیوار بشنود. یعنی باید زن پسر عمو بشوی. مرده‌ای و مانده‌ای، همین هست که هست. آش کشک خالته. بخوری پاته، نخوری پاته. در دل گفتم حالا که اینطور است بگذار به همین خیال باشند. راست گفتن. وصف العیش نصف العیش. صبح روی ایوان مشرف به صخر همگی دور هم صبحانه خوردیم. باز همان شور و حال و برو بیا برپا بود. آفتاب پهن شده بود که عمو جان و آقا جانم که قدمی در باغ زده و برگشته بودند. وارد ساختمان شدند و به یکی از اتاقها رفتند تا به قول زن عمو در مورد کارهای املاک خود با هم صحبت کنند. منصور که تا آن لحظه همانجا میپلکید و بعد روی تخت نشسته روزنامه کهنه‌ای را میخواند. روزنامه را زمین گذاشت و یک راست به طرف من آمد و خطاب به مادرم گفت خانم جان، قرار بود امروز من آهو و خرگوش و نشان محبوبه بدم. اجازه میدید با من بیاد؟ انگار از قبل اجازه شخص مرا هم تحصیل کرده بود. انگار که من هم مشتاق همراهی با او بودم. یک کلمه از من که سر به زیر انداخته بودم و به دستهایم نگاه می کردم نظر نخواست. مادرم گفت پس چرا نشستی محبوبه؟ بلند شو، آقا منصور منتظره. دست بردم تا چادرم را بردارم و سرم کنم. زن عمو گفت وا مادر جان، چادر لازم نیست. توی باغ که نامحرم نیست. منصور هم پسر عموته.
عقد پسرم و دخترم هم تو آسمونا بستن. من سرخ شدم. نه از خجالت، بلکه از سر خشم. دستی دستی داشتن مرا سر سفره عقد می نشاندن. منصور نگاه تندی به مادرش کرد و پرخاشگرانه گفت خانم جان. دلم خنک شد، ولی مگر از رو می رفتن. زنمو و خانم جان دوتایی زدن زیر خنده و قشقش کنان ریسه رفتند. انگار فرمانی محرمانه بچه ها را از ورود به باغ و تعقیب ما برحذر کرده بود. فرمانی لازم الاجرا که شوخی بردار نبود. همه جا ساکت و خلوت بود. فقط سر و صدای گنجشک ها بود و هیاهوی نهری که از بریدگی دیوار ته باغ به درون سرازیر می شد. هوای شمیران مانند تهران گرم نبود. در این فصل سال خنکی مطبوعی داشت که با آرامش باغات بزرگ و سرسبز و جویبارهای پیچ در پیچ و خنک آن دست به دست هم میداد و به انسان لذت بسیار میبخشید. در این باغ عمو جان هر نوع درختی وجود داشت. در قسمتی درختان مو به داربست کشیده شده بود. در قسمتی کوچک بلال کاشته بودند و ما بچه‌ها همیشه آفت این بلال ها بودیم. هرچی به انتهای باغ نزدیکتر می شدیم به تعداد درختان میوه افزوده می شد. درختها فشرده تر می شدند. درختان سیب گلاب، درختهای گلابی که عمو جان به خصوص به آنها افتخار می کرد و بعد هم بوی درختان گردو که من اینقدر دوست داشتم. منصور آرام و ملایم شروع به صحبت کرد. من اصلاً نفهمیدم چه می گوید. تنم از وحشت کاری که قصد انجام آن را داشتم می لرزید. 100 بار پشیمان می شدم و باز تصمیمم عوض می شد. منصور با ملایمت پرسید محبوبه زنمو با تو حرف زده؟ خودم را به آن راه زدم. راجع به چی؟ خنده متینی کرد و گفت خوب می دونی. ساکت ماندم. گفت هر کار که دلت میخواد بگو برات انجام بدم. نمیخوام فکر کنی همه چیز به میل من یا آقا جان و خانم جانم پیش میره. برات خونه جدا میگیرم. نباید دست به سیاه و سفید بزنی. باید پیانو مشق کنی. برات معلم میگیرم. دلم میخواد زبان فرانسه بخونی. گفتم من پیش آقا جانم زبان فرانسه خوندم. خب چه بهتر، پس تکمیلش میکنی. گلدوزی میکنی. دلم میخواد فقط مهمانی بری و یا از خانهای محترمه پذیرایی کنی. مهمانهایی مثل خودت، گرچه نه به وجاهت خودت. ناگهان دلم برایش سوخت. او نسبت به من همان احساسی را داشت که من به رحیم نجار داشتم. بازی مسخره‌ای بود. لبخند مهربانی زد و نگاه گرمش بر چهره من گردش کرد. او مردی بود که اگر همسر خیش را دوست می داشت واقعاً می کوشید تا او را خوشبخت کند. حرمتی را که برای زندگی خانوادگی قائل بود از پدر خیش به ارث برده بود. در یک کلام منصور مرد شرافتمندی بود. یک انسان بود. این حقیقت را حتی من نیز نمی توانستم انکار کنم. همین جا بود که در می ماندم. او را دوست داشتم. بدون شک دوستش داشتم و راضی به بدبختی و تیر روزیش نبودم. همانطور که دختر عموهایم را دوست داشتم. همانطور که منوچهر را دوست داشتم. باز لرزشی بی امان مرا فرا گرفته بود. همان لرزی که هر وقت تصمیم می گرفتم پرده از راز موحش و خانمان برانداز خود نزد کسی برگیرم. به سراغم می آمد و مرا با وحشت مرگ روبرو می کرد. یک بار از چنگ غیرت مردانه پدرم جان سالم به در برده بودم و این بار باید آماده رویارویی با همان تعصب و غیرت از جانب پسر عموی خیش می شدم. باید دست رد به سینش می زدم و عواقب خشونتبار آن را نیز می پذیرفتم. آن روز ما نه آهویی دیدیم و نه خرگوشی، فقط قدم می زدیم. من با اکراه و بیمیلی و او با اشتیاق و حرارتی معصومانه. از حرکت باز ایستادم و روی کنده درخت گردویی در کنار آب نشستم. لبخند زنان پرسید خسته شدی؟ از لجم پاسخش را ندادم. چرا حرف نمی زنی؟ بچگی ها اونقدر خجالت نمی کشیدی؟ زبانتو گربه خورده؟ بیا اینو برای تو چیدم. سیب گلاب دوست نداری؟ نمیخوام. باز هم ساکت شدم. با گوشه دامنم بازی می کردم. جسورتر شد. قدمی جلوتر آمد.
با حالتی صمیمی و خودمانی دست راست خود را بالای سر من به درختی تکیه داد و دست چپ را به کمر زد. با لحنی بی نهایت ملایم که شاید به گوش هر دختر دیگری شیرین می نمود پرسید: تو همون قدر که من تو رو میخوام، منو میخوای؟ مسلماً در خواب هم نمیدید که پاسخ من منفی باشد. ناگهان صدای خودم را شنیدم. زبانم نمیدانم به فرمان چه کسی به حرکت درآمد و گفت: نه. صاف ایستاد و پرسید: چرا؟ خب نمیخوام دیگه. دست پاچه شد و پرسید: آخه چرا؟ کار بدی کردم؟ کسی حرفی زده؟ باز خانم جانم دست گل به آب داده؟ آره؟ نه به خدا منصور. پس بگو چی شده؟ میخوام بگم ولی میترسم. قسم میخوری که داد و فریاد را نندازی؟ قسم میخوری به کسی حرفی نزنی؟ قول میدی؟ به جان عمو جان قسم بخور. گفتم بگو. به جان خانم جان حرفی نمیزنم. چی میخوای بگی؟ ترسیدم اگر پیش از این تأخیر کنم بی‌تابی او جای خود را به خشم بدهد. گفتم: منصور، من نه اینکه تو رو دوست نداشته باشم و تو مثل برادر من هستی، به خدا مثل منوچهر دوستت دارم، ولی به درخت تکیه داد، دستها را به سینه زد و با نگاهی سرد به من خیره شد. گفت: مثل منوچهر؟ سرم را به زیر انداختم. خب آره. که اینطور؟ حالا این حرفو میزنی؟ پرسیدم: پس کی میگفتم؟ خب از اول میگفتی منصور رو نمیخوام. گفتم. به کی گفتی؟ حیرت کرده بود. نمیفهمید چه میگویم. سر در نمی آورد. به همه گفتم، به خانم جانم، به آقا جانم، ولی گوش نمی کنن. مرتب برای من خواستگار می تراشن. هرچی میگم به پیر به پیغمبر نمیخوام. یه گوششون دره، یه گوششون دروازه. منصور گفت: چرا نمیخوای؟ حالا من هیچ، ولی بقیه خواستگارهات، مگه بقیه چه ایرادی دارن؟ پیر هستن، کور هستن، کرن، چه عیبی دارن؟ هیچ عیبی ندارن. عیب از منه. از تو؟ آره از من یک نفر دیگر رو میخوام. به چشمانش نگاه نمی کردم، ولی از لحن صدایش غیرت شدید او را که مخلوطی از ارق فامیلی و حسد بود احساس کردم. منصور گفت: چه غلطا؟ حالتی داشت که گفتم الان کتکم میزند، ولی نزد. با شخصیت تر از آن بود که به روی یک زن دست بلند کند. گفتم: تو رو به خدا داد و بیداد راه ننداز. آقا جانم منو میکشه. تو قول دادی. به جان زنمو قسم خوردی. سکوت کرد. سرخ شد. کمی بالا و پایین رفت. در همان حال پرسید: عمو جان میدونه؟ زنمو میدونه؟ آره به همه گفتم. برای همین میخوان به زور شوهرم بدن. فکر میکنن از صرافت میافتم. پوزخند زد. همه میخوان به زور شوهرت بدن که از صرافت بیفتی؟ احمق تر از من پیدا نکردن؟ باز التماس کردم: منصور، تو رو به خدا داد و بیداد نکن. کی هست؟ باور نمی کنی. چرا؟ باور می کنم. همه کار از تو برمیاد. بگو کی هست؟ نمیدانستم صلاح هست بگویم یا نه، ولی دل به دریا زدم. هرچه بادا باد. نمیدانستم اثر انتقام جویی از پدر و مادرم بود یا میخواستم عقده دل را پیش کسی باز کرده باشم. در آن لحظه منصور را به چشم برادر بزرگتر نگاه می کردم و از سرزنش او واهمه نداشتم. گفتم: یک شاگرد نجار. او هم در جا میخکوب شد. او هم مثل بقیه از شنیدن این حقیقت یخ کرد و در جا خشکش زد. به آرامی به سوی من چرخید و به صدای بلند از سر خشم و تمسخر خندید. یک شاگرد نجار؟ لحظه ای سکوت کرد و به چشمانم نگاه کرد تا اثری از شوخی و تفریح در آنها پیدا کند. فکر می کرد سر به سرش گذاشتم و چون چنین نبود با نفرت گفت: آدم حالش به هم میخوره. خجالت نمیکشی؟ به سرعت گفتم: حالا نجاره.
پول که جمع کنه میخواد بره تو نظام. به تمسخر خندید. آها، پس میخواد بره توی نظام. کی انشالله؟ چرا هیچ کس باور نمی کرد؟ چرا وقتی حرف از نظام به میان می آمد همه می خندیدند؟ مگر جیبی داشت؟ مگر ممکن نبود؟ به طعنه گفتم وقتی که رفت می بینی. فقط اونهایی که باغ و ملک دارن باید صاحب منصب بشن؟ چنان غضبناک نگاهم کرد که ساکت شدم. کمی قدم زد و گفت که اینطور، پس من به قدر یک شاگرد نجار هم نیستم. حریفش نمی شدم. باز هم می گوید شاگرد نجار. خواستم دلداریش بدهم. گفتم چرا به خدا؟ چه حرفی می زنی؟ خیلی هم بهتر هستی. ولی چه کنم؟ من خودم هم تعجب می کنم. اسیر شدم. خودم هم مانند او از وقاحت خودم، از صراحت خودم و از رکگویی خودم حیرت کرده بودم. به تندی گفت خب دیگه بسه، برگردیم. نه، اینطور نمیشه. میخوای بهشون چی بگی؟ پرسید. چی باید بگم؟ میگم محبوب منو نمیخواد. تا حالا هم بنده رو سر انگشت میچرخوند. نه، تو رو به خدا اینو نگو. آقا جان منو میکشه. پس میفهمید چی باید بگم؟ بگو من محبوبه رو نمیخوام. حرفم را قطع کرد. منصور گفت خودمو که مسخره نمی کنم. تا دیروز میگفتم میخوام، امروز بگم نمیخوام. لابد بعد هم باید دستتو بذارم تو دست جناب نجار. نه خیر خانم، من کلاه بیغیرتی سرم نمیذارم. محض رضای خدا منصور، رحم کن. آبرو ریزی میشه. رحم کنم؟ مگه تو به کسی رحم میکنی؟ بذار آبروت بریزه. با کمال وقاحت جلو روی من میگی چشمت دنبال یک نفر دیگه است. حالا کاش یک آدم حسابی بود، یک نجار. چقدر هم که تو از آبرو ریزی میترسی. باز خشم در وجودم زبانه کشید. حالا باید از این جوانک هم حساب ببرم. بگذارم او هم سرم داد بکشد. او که با من بزرگ شده بود، که بر من هیچ برتری نداشت، حقی نسبت به من نداشت. حالا دیگر این هم میخواهد برای من ادای مردها را درآورد. به من امر و نهی میکند. نمیخواهمش، زور که نیست. به تندی گفتم اگه میخواستمت خوب بودم. حالا که میگم نه باید آبروم بریزه. زور که نیست. برو آبرومو بریز تا دلت خنک بشه. برو جار بزن. اگه آبروی من بریزه، آبروی تو زودتر میریزه. منصور گفت آبروی من میریزه؟ به من چه مربوط؟ مگه من خاطرخواه شدم؟ نه جانم، من شدم. دخترعموت شده. برو به همه بگو محبوبه یک شاگرد نجار رو میخواد. بذار همه به ریشت بخندن. بذار همه سرکوفتت بزنن. به قول خودت بگن منصور به اندازه یک شاگرد نجار هم نبود. بذار خواهرهات تو خونه بمونن و گیسشون رنگ دندونهاشون بشه. توپ سربالا بنداز تا برگرده تو صورتت. همه بگن دختر عموهای محبوبه هم لنگه خودش هستن. مگه تو قسم نخوردی؟ ولی عیبی نداره. برو بگو تا آقا جان و عمو جانم منو زیر لگد له کنن و یه دل سیر تماشا کنی. ساکت بود و گوش میداد. میدید که از کوره در رفتم و این سرکشی را از من دختری 15 ساله باور نداشت. بعد متفکرانه گفت خب هرچی دلت میخواست گفتی. عجب جانوری از آب در اومدی. بلند شو برو. ولی به یک شرط. دیگه نمیخوام چشمم به چشمت بیفته. سیب را با نهایت نفرت در آب انداخت و با اشمئزاز گفت نمیدونستم. اینقدر آشغال خور شدی. عجب پر رو چشم سفید شدی. همون بهتر که زود فهمیدم. حالا میخوای به اونا چی بگی؟ بالاخره یه چیزی میگم. سگرمه هاتو باز کن. این قیافه رو به خودت نگیر. میخوای دایره و دنبک بزنم؟ میخوای برات برقصم؟ نه، ولی اینطوری همه چیزو میفهمن. نه ترس. خواب هم نمیبینن که تو چه تحفه‌ای از آب در اومدی. راست میگفت. آهسته برگشت و به راه افتاد. خرد شده بود. بار درد من به سینه او منتقل شده بود. دیگر از اون نمیترسیدم. ولی ناراحت بودم. پیش خودم خجالت زده و شرمنده بودم. پچی در گرفت. زنمو از این اتاق به آن اتاق میرفت و مثل مرغ سرکنده دور خودش میچرخید. عاقبت به سراغ مادرم آمد.
با هم به اتاقی رفتند و در را بستند. خجسته و دختر عموها و پسر عموی کوچکترم که هنگامی که ما به ته باغ می رفتیم نجوا کنان هر و کرکر می کردند. اکنون ساکت بودند و با نگاه‌های حیرت زده هر یک از گوشه‌ای نظاره می کردند. خدمه می کوشیدند بی صدا رفت آمد کنند و دایه جان برای نخستین بار بر سر منوچهر غر می زد. بچه، تو هم که چقدر نق می کنی؟ مادرم برافروخته از اتاق زنمو خارج شد و یک سر به اتاق خودمان آمد و با قهر و اخم به دایه گفت جمع و جور کن، فردا صبح زود میریم. دایه به زانویش کوبید. وای خانم جان، کجا بریم؟ قرار بود 7-8 روز بمونیم. پس کار محبوبه آقا منصور چی میشه؟ هیچی. چی میخواستی بشه؟ به هم خورد. دایه مثل برق گرفته ها گفت به هم خورد؟ پسره به مادرش گفته نمیخوام. چطور؟ تا دیروز که منت میکشید. مادرم با بی‌حوصلگی گفت خب حالا دیگه نمیکشه. آخه چی شده خانم جان؟ چرا؟ به مادرش گفته محبوبه بچه است، لوسه، نازنازیه. من زن میخوام. نمیخوام عروسک بازی کنم. تا امروز خیال میکردم میخوام، حالا میبینم نمیخوام. جلوی ضرر رو از هر کجا بگیرید منفعته. اصلا مثل خواهرم میمونه. بیچاره مادرشم نمیدونه کجا رفته. به شهر رفت یا شکار کبک. دایه که همچنان اندوهگین بر زانو میکوبید و خم و راست میشد، عاقبت رو به من کرد و گفت الهی بمیرم برات مادر، قصه نخوری ها. نتوانستم جلوی لبخند خود را بگیرم. نه دایه جان، قصه که نداره. مادرم از پشت سر دایه که مشغول جمع جور کردن اساس بود نگاه تندی به من انداخت. دم در منزلمان تازه از کالسکه پیاده شده بودیم و من هنوز برای برداشتن چادرم وارد صندوقخانه نشده بودم که صدای مادرم بلند شد که با بی‌حوصلگی فریاد میزد دده خانم، به فیروز بگو بره تندتاب رو خبر کنه، فردا صبح زود بیاد حمامو روشن کنه. خودت هم بدو برو به آقا بیگم خبر بده، ما فردا حمامو روشن میکنیم، بیاد بچه ها رو بشوره. اگر هم خواست عد و اطوار در بیاره که مشتری دارم و چون این و چونان، به یکی دیگه از کارگرها بگه بیاد. حالا هر کسی که میخواد باشه، من حوصله ناز کشیدن ندارم. مادرم از گرد و خاک بسیار بدش میآمد، به خصوص هر وقت که به ده یا باغ می رفتیم. این وسواس بیشتر آزارش میداد. شاید حمام کوچک خانه ما بیش از حمام هر خانه دیگری روشن می شد و آقا بیگم دلاک که به مهارت در کیسه کشی شناخته شده بود اغلب برای شستشو به حمام ما می آمد. خجسته بازویم را گرفت و در حالی که چادر از سر بر می داشتیم مرا به درون صندوق خانه کشید و در را بست. صدای پای مادرم که از حیاط به اندرون برمیگشت و از پله‌های ساختمان بالا می آمد هر لحظه نزدیکتر به گوش می رسید. خجسته عجولانه پرسید چی شده محبوبه؟ چه خبر شد؟ چرا منصور یک دفعه جنی شد؟ در حالی که چادرم را برداشته با خونسردی تا می کردم گفتم تو هم وقت گیر آوردی ها، حالا که نمیشه حرف زد. الان خانم جان سر میرسه. صبر کن، شب موقع خواب برات. در صندوق خانه 4 تاق باز شد و محکم به دیوار خورد. مادرم غضبناک و برافروخته از جلو و دایه بچه به بغل از عقب وارد شدند. خجسته با تعجب و ترس به گوشه صندوق خانه عقب نشینی کرد. مادرم یک راست به سراغ من آمد. خواستم فرار کنم، با دست محکم به تخت سینم کوبید. روی صندوق چوبی پارچه های نبریده افتادم و به ناچار همانجا نشستم. مادرم برافروخته گفت کجا؟ به تمرگ ببینم. به منصور چی گفتی که منصرف شد؟ دایه خانم هاج و واج با دهان باز به صحنه می نگریست و از حرفهای مادرم سر در نمی آورد. وحشت زده گفتم هیچی خانم جان، به خدا هیچی. پس چرا یک دفعه از زن گرفتم منصرف شد؟ من چه می دونم؟ مادرم خم شد و با 2 دست گوشت ران چپ و راست مرا از روی لباس گرفت و با تمام قدرت پیچاند. تو چه میدونی؟ همه آتیشا از زیر گور تو در میاد. خیال میکنی من نمیفهمم؟ بچه گول میزنی؟ نمیدونی؟ هان نمیدونی؟ چنان گوشتم را پیچاند که دلم ضعف رفت و فریاد زدم آخ گوشتم و کندی خانم جان. خوب کردم.
هرچه کوتاه میام، هرچه بروی خودم نمیارم. مادرم رانهایم را رها کرد و به ساعد دستهایم که بر دامن نهاده بودم حمله برد. گوشت هر دو ساعدم را گرفت و پیچاند. مادرم گفت قصد آبروی ما رو کردی؟ میخوای پدرتو بکشی؟ چقدر من باید شیر قهره به این بچه بیچاره بدم؟ تو که ما رو بی آبرو کردی. از شدت درد گردن را میان شانه هایم فرو بردم. جمع شده بودم و داد میزدم آخ مردم خانم جان. خجسته التماس میکرد خانم جان کشتی، گوشتشو کندی. انگار مادرم دیوانه شده بود. دایه مرتب میگفت ای وای خانم ولش کنید، داری میکشیدش. دور خودش میگشت. میخواست جلوی مادرم را بگیرد، ولی منوچهر بغلش بود. مادرم بی توجه به جیغ و داد او و فریادهایی که منوچهر از ترس میکشید گفت خیال کردی من نفهمیدم؟ سر منو شیره میمالی؟ خدا پدر منصور رو بیامرزه که آبروی ما رو خرید. همه چیز رو روی دایره نریخت. خاک بر سر من کنن. اگه زنموت بفهمه من چه خاکی به سرم بکنم. دنیا رو خبردار میکنه. حالا هم که دیر نشده. آخرش میفهمه. الهی خدا منو مرگ بده که راحت بشم. این دفعه به بازوهایم حمله کرد و هر دو را نیشگون گرفت. چنان گوشتم را میکشید که از درد روی صندوق نیمخیز شدم. واقعا داشتم ضعف میکردم. عاقبت دایه بچه را به دست خجسته داد و گفت اینو بگیر ببینم. و از عقب مادرم را در آغوش گرفت و از من جدا کرد. کشتید بچه‌مو خانم، ولش کن دیگه، بسه. چادر از سر مادرم افتاده بود. گوشه صندوق خانه نشست و به رخت خوابها تکیه داد. سر را میان دستها گرفته بود و گریه میکرد. به صدای بلند گریه میکرد. من آخ آخ میکردم و بازوهایم را میمالیدم. مادرم فغان میکرد و منوچهر وحشت زده جیغ میکشید. خجسته او را نوازش کنان از اتاق بیرون برد. دایه بهت زده میپرسید آخه چی شده خانم؟ چرا همچین میکنید؟ چی شده؟ زیر سرش بلند شده. خاطرخواه شده. نمیدانستم. آیا این افشاگری مادرم به خاطر آن بود که دیگر نمیتوانست رازی را که حتی قادر نبود با خواهر خود در میان گذارد در سینه نگه دارد یا از روی سیاست بود؟ آیا خدمه بویی برده بودند؟ آیا توانسته بودند شلاق خوردن رحیم نجار و بسته شدن دکان او را به زندانی شدن من در خانه ربط بدهند؟ تا این لحظه اگر هم پچپچی در کار بوده، دایه نیز با دده خانم و فیروز در آن شریک بوده. ولی از حالا به بعد مسلماً دایه که این امتیاز را به دست آورده بود که طرف اعتماد مادرم واقع شود، برای نشان دادن برتری خود به سایر خدمتکاران و وفاداری خیش به مادرم در مقابل آنها می ایستاد و توی دهان آنها می زد و جلوی هر شایعه ای را می گرفت. مادرم، زنی که نمونه یک خانم کامل و متین و متشخص بود. زنی که خشم و غضب خود را تنها با یک اخم کوچک یا جمع کردن لبها یا چرخش گردن و نگاهی خیره نشان میداد و تنها از روی لبخند ملیحش پی به شادمانیش می بردیم. حالا گوشه صندوقخانه نشسته بود و زجه می زد و دایه او را دلداری می داد. مادرم گفت 2 پا رو توی کفش کرده که می خوام. مرغ 1 پا داره. از جا پرید تا دوباره سر من خراب شود. دایه جلویش را گرفت و سرم داد کشید. ده برو بیرون دیگه. برو بیرون از این اتاق. میخوای تو رو بکشه؟ 2 پا داشتم، 2 تا هم قرض کردم. چادر به دست از اتاق صندوقخانه بیرون رفتم. چطور قبلا به فکر خودم نرسیده بود؟ نمیدانم. صدای پچ دایه و مادرم را میشنیدم. یک تکه پارچه در گوشه اتاق پنهان کرده بودم. آن را برداشتم. با عجله تکه کاغذی پیدا کردم و رویش نوشتم. پسر عمو را جواب کردم. به او گفتم که او را نمیخواهم. گفتم فقط تو را میخواهم. فقط تو را. به طرف حیاط میدویدم که خجسته بچه به بغل ظاهر شد. کجا؟ میخوای از خونه بیرون بری؟ خانم جا میخواد بازم کتکم بزنه. میرم ته حیاط تا از خر شیطون پیاده بشه. خجسته به لحنی سرزنش آمیز گفت واقعاً که عجب مایه‌ای داری.
این تو هستی که باید اصغر شیطان پیاده بشی. چادر به سر افکندم و دوان دوان به ته باغ اندرونی زیر درختان رفتم. سنگی کوچک پیدا کردم. کاغذ را به دور آن پیچیدم و با تکه پارچه محکم بستم. نگاهی به ساختمان انداختم. بعید بود که بتوانند مرا ببینند. دیوار چندان بلند نبود. سنگ را به آن سوی دیوار انداختم. درد بازو و دست و پا از یادم رفت. آهسته به اتاق برگشتم. آن شب دایه خانم روی پشت بام به کنار بسترم آمد و مدتها با من صحبت کرد. من خسته از راه ناهموار شمیران تا شهر و آزرده از درد دست و پا اشک می ریختم، ولی تسلیم نمی شدم. مرغ یک پا داشت. خاله جان ولکن نبود. مرتب پیغام و پسخام می داد و خجسته را می خواست. خجسته نه هان می گفت و نه. از رفتن به شمال و زندگی دور از خانواده دلگیر بود. ولی مثل من یاغی نبود. تازه 11 سالش تمام شده بود. هنوز بچه بود ولی خوشگل بود. خیلی با استعداد بود. پیش پدرم فرانسه می‌خواند. معلم سرخانه هم داشت. دلش می‌خواست به مدرسه دخترانه برود. پدرم اجازه نمیداد. ترجیح میداد دخترهایش در خانه درس بخوانند. عاقبت مادرم پیغام داد: یک چند صباحی تحمل کنید. تکلیف محبوبه با پسر عموش هنوز روشن نیست. خودم خبرتون میکنم. از روز برگشتن از باغ دوباره قهر و اخم و تخم پدر مادرم شروع شد. دوباره قدغن و قروق برقرار شد. صبح روز بعد حمام را آتش کردند. از اول وقت آماده بود. آقا بیگم دلاک آمد و در اتاق دده خانم چای و شیرینی خورد و صاف از 2 پله حمام پایین رفت. از سربینه کوچک و نقلی گذشت و وارد حمام شد. اول خجسته را شست. بعد مادرم منوچهر را که تازه بیدار شده بود با خود به حمام برد. من لباسهایم را آماده گذاشتم که دایه جانم آمد. چشمهایم از فرط گریه شب قبل پف کرده بود. دایه جان گفت: ببین با خودت چی کار کردی؟ صورتت تو آینه دیدی؟ لباساتو آماده کردی؟ همه چیزو برداشتی؟ بله دایه جان. کتیرا و صابون هم در حمام بود. دایه گفت: صورتتو بشور، خیلی پف کرده. این آقا بیگم از اون حرومزاده هاست. صورتتو که ببینه یک کلاغ 40 کلاغ میکنه. 100 تا هم روش میذاره. هر روز هم که الحمدلله توی یه خونه سرک میکشه. همه چیزو توی بوق جار میزنه. بازوهایم را گرفت تا از جا بلند شم. چنان ناله از درد کشیدم که مثل مارگزیده ها دستش را کنار کشید و وحشت زده پرسید: چی شده؟ جای نیشگون خانم جانم درد میکنه. بزن بالا ببینم. آستینم را بالا زدم و به محض آنکه به ساعدم رسید خودم هم وحشت کردم. هر 2 ساعد به اندازه 1 کف دست سیاه و خون‌مرده بود. دایه جانم گفت: وای بمیرم الهی، ببین چه به روز این دختر آورده. بزن بالا بازوتو ببینم. وضع بازوهایم دیگر بدتر بود. انگار پارچه کبودی به رنگ پوست بادمجان که جا به جا لکه‌های سرخ و بنفش داشت برام بسته بودند. دایه جان رانهایم را هم بررسی کرد. دست کمی از دستهایم نداشت. مادرم که از حمام بیرون می آمد روی لچک حمام چادر نماز سفید گلداری به سر کرده بود و منوچهر را در قنداق سفید و لچک حمام با لپای سرخ و سفید همراه می آورد. انگار سر یک عروسک خوشگل را روی دست هاون چسبانده باشند. با غضب فریاد زد: دایه جان بگو بیاد، آقا بیگم منتظره. و چون پاسخی نشنید دوباره همچنان که به پله ها رسیده بود فریاد زد: محبوبه مگه با تو نیستم؟ دایه خانم ارسی را بالا زد، سر بیرون کرد و مخصوصا به صدای بلند که شاید آقا بیگم هم در حمام بشنود فریاد زد: خانم جان، محبوبه خانم نمیتونن حموم بیان، عذر دارن. مادرم که حالا وارد اتاق شده بود همانطور که دایه به بیرون خم شده بود از پشت سر به او گفت: چرا نره میزنی دایه خانم؟ قباحت داره، حاجلی توی مطبخ میشنوه. و با دست به من اشاره کرد. من که میدونم این هیچ مرگش نیست. این اداها اصولها دیگه چیه؟ زود پاشو برو حموم دختر. دایه دست مرا گرفت و آستینم را بالا زد. اینطوری بره حموم؟ ببین چه به روز این دختر آوردی. فقط همینمون مونده بود که آقا بیگم تن و بدن کبود اونو ببینه و دوره بیافته. و خطاب به من افسود: الهی قربون قدت بشم مادر. آقا بیگم رفت، خودم میبرم حموم میشورمت.
مادرم در حالی که با غیظ از اتاق بیرون میرفت گفت ده همینه، اگه این قربون صدقه ها نبود اینجور خودسر نمیشد. دایه به دنبال او راه افتاد. از گوشت و خون من نیست، ولی بزرگش کردم. بچه است. دست و پرشو که دیدم گفتم خانم جان الهی دستت بشکنه. تموم تن دختر رو کبود کردی. در کمال تعجب مادرم سکوت کرد و صدایی از بیرون به گوشم نرسید الا غرغر دایه خانم. شاید مادرم ملاحظه سن و سال او را کرده باشد. شاید حرمت دلسوزی و وفاداری او را حفظ کرده باشد. یا خیلی ساده خودش هم دلش به حال من سوخته باشد. باز نامه‌ای نوشتم. شرح حال کتک خوردنم را. وقتی پدرم برای نهار به مهمانی رفت و مادرم در اتاق منوچهر به خواب بعد از ظهر تابستان فرو رفت، آهسته و قدم زنان به ته باغ رفتم. حاج علی در پاشیر ظرفهای نهار را می‌شست. 2 ساعت از ظهر می‌گذشت. خواستم سنگ را پرتاب کنم. صدای پایی شنیدم و مکث کردم. چه کسی ممکن بود آنجا باشد؟ در آن راه باریک و متروک. صبر می‌کنم برود. بعد صدای پا قطع شد. انگار آن شخص ایستاد. ناگهان به فکرم رسید شاید رحیم باشد. چطور بفهمم؟ پشت به دیوار دادم و به صدای نسبتاً بلند گفتم حاج علی کجا هستی؟ چرا امروز هیچ کس ته باغ نیست؟ بلافاصله صدای سرفه شنیدم و بعد صدای رحیم. این کوچه چقدر خاک و خاشاک داره. آهسته گفتم رحیم محبوب تو هستی؟ تنهایی؟ آره. و سنگ را پرتاب کردم. مدت کوتاهی طول کشید. انگار کاغذ را خواند. کتکت میزنن؟ عیبی نداره. عیبی نداره؟ خیلی هم عیب داره. زرج کشت میکنن. گفتم باور نمیکنن. تو میخوای بری تو نظام. مگه نمیخوای بری؟ مکث کرد و گفت توی نظام؟ چرا؟ میخوام. وقتی رفتم میبینن. کی میری؟ باز مکث کرد. والا دنبالش رفتم. چند ماهی طول میکشه ولی از سال دیگه عقب‌تر نمیافته. میای فرار کنیم؟ وای نه خدا مرگم بده. میخوای یک باره خونم حلال بشه؟ صبر کن ببینم چطور میشه. آخه تا کی صبر کنم؟ من که بیچاره شدم. گفتم اگه رضایت ندادن اون وقت یه فکری میکنیم. گفت زودتر هر فکری داری بکن. من دارم از دست میرم. سر و کله حاج علی لنگ لنگان پیدا شد و من آهسته گفتم خداحافظ. حاج علی اومد. 10-20 روز از جریان رفتن ما به ده میگذشت. اواخر تابستان بود. با این همه ما هنوز روی پشت بام میخوابیدیم. تابستانها اگر تخت پدرم را توی حیاط اندرون میزدند جای ما روی پشت بام بود. و اگر او هوس خوابیدن روی پشت بام را میکرد ما باید در حیاط میخوابیدیم که در این صورت ناچار بودیم صبح زود بیدار شویم تا حاج علی که برای کارهای روزانه وارد حیاط اندرون میشد ما را در رخت خواب نبیند. در آن سال به مناسبت تولد منوچهر و به دلیل آنکه پدرم نمیخواست او گرما بخورد جای ما را روی پشت بام میانداختند. مادرم همیشه مدتی بعد از ما بالا میآمد. دایه و منوچهر و خجسته خواب بودند ولی من خوابم نمی برد. چقدر دلم میخواست رحیم در لباس نظام از در وارد میشد و کنار منصور می نشست. با رفتار شق و رق نظامی. بعد من با نگاه‌های سرزنشبار سر و پای هیکل شسته رفته و عصا قورت داده پسر عمو جانم را برانداز می‌کردم و پوزخند می‌زدم. صدای چکش در بلند شد. صدای گفتگوی درهم و برهم و عجولانه پدر و مادرم شنیده می‌شد که از صدای در زدن در این وقت شب حیرت کرده بودند. بعد کلون در باز شد و پشت آن صدای مردانه و خوشوبش پدرم و بعد هم مادرم که تعارف کنان می‌گفت چه عجب این وقت شب یاد ما کردید. پس مهمان خودی بود. از فامیل بود. ولی چه کسی؟ صدای عمویم باعث شد از وحشت در جا خشک بشم. با اوقات تلخی گفت مصدع شما شدم. خدمت رسیدم چند کلمه با شما و داداش صحبت کنم. و صداها دور شد. انگار از پله‌های حوضخانه پایین رفتند. دیگر چیزی نشنیدم. بند دلم پاره شد. حس ششمم به من میگفت که این حضور نابهنگام با وضع من بی ارتباط نیست. آهسته و با پای برهنه از پلکان پشت بام سرازیر شدم.
هیچ کس در ساختمان نبود. حتما توی حوضخانه رفتند. میخواهند هیچ کسی صدایشان را نشنود. موضوع محرمانه است. موضوع من است. آهسته از پله‌های آبدارخانه که از یک سو به حیاط و از سوی دیگر به حوضخانه مربوط میشد پایین رفتم و صدای آنها به گوشم خورد که آهسته و با احتیاط صحبت می‌کردند. شب شراب نیرزد به بامداد خمار. عزیزان دلم، مرسی که تا انتهای این داستان با من همراه بودید. لطفاً قبل از اینکه برید ویدیوی بعدی رو نگاه کنید، کانال داستان‌های کوچه رو سابسکرایب کنید و با لایک و شیر کردن از من حمایت کنید. امیدوارم هر کجای این دنیا که هستید حال دلتون عالی باشه. مرسی که همراه منید.